از وقتی عقد کردی خیلی ساکت و آرومی. دخترم اگه چیزی اذیتت میکنه میتونی به من بگی. هیچی نیست. من فکر میکردم بابا اینقدر عجله نمیکنه. دخترم الان فقط عقد کردین، عروسی نکردین. تا پایان امتحانات فرصت داری دیگه. عظیم چیزی گفته؟ منظورم اینه اون با دانشگاه رفتنت که مشکلی نداره. هیچی نگفته. اما من دخترم خوبم.